अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। تو بشینی اینجا. خب چی بخوریم؟ چی سفارش بدیم؟ من که میگم یه پیتزا سفارش بدیم. نمیخوای ببینی؟ نه خیر. علی زنگ میزنه. آره خب جواب بده دیگه، این وظیفه هر روزته. تو جواب هیچ وقت کم نمیاری. الو سلام. سلام، چطوری؟ کجایی؟ ما اومدیم خرید. ما یعنی تو رامشا دیگه. آره من رامشا. مامان رفته خونه شما، میخواست تو رو برای خرید ببره، نمیدونست که خودت رفتی خرید. واقعا؟ خاله رفته خونه ما؟ پس بهتره به مامان بگم برگرده خونه. ببینم تو خودت چی میخوای بری خونه یا نه؟ نه تو به خاله چیزی نگو. ما الان میریم خونه. ببینم شما الان کجایی؟ رامشا گرسنش بود اومدیم پیتزا بگیریم. ببینم پول که همراهت هست. زودتر بلند شو برو صندوق صورت حسابتو پرداخت کن. دیر شده، شمام تنهایید. بهتره که زودتر برید خونه. باشه حتما. خداحافظ. رسیدی خونه حرف میزنی. خداحافظ. غیر از اینا که تو کجایی و چی کار میکنی دیگه ازت چی پرسی؟ خاله رفته خونه ما، فقط زنگ زده بود همینو بگه. باشو بریم خونه، خاله اومده. ای بابا کجا بریم؟ سفارش نداده، خرید نکرده. خرید بمونه برای بعد. بدو باید بریم. این کارای کوچیک اصلا تمومی نداره. خیلی هم وقتی آدمو میگیرن. سلام عزیزم. سلام عزیزم. ببین دخترم هم اومد. خریدتونو کردی؟ نه مامان، این خیلی شلوغش کرده بود. هی بریم خونه. خوب شد که اومدیم. من میخواستم الان برم. قدسیه، من الینا رو همراه خودم ببرم. میخوام جواهراتیشو بخرم. بهتره به سلیقه خودش باشه. بالاخره اونی که میخواد استفاده کنه. آره برین، حتما برین. دختر خودتونه. باشه، پس ما میریم. ببخشید خاله، رامشرم ببریم؟ دخترم رامشا بیا چیکار؟ تو با خالت برو، چرا نگرانی؟ مادر شوهر آیندته. همراش برو دخترم. برو عزیزم. بریم الینا؟ خب پس با اجازتون ما میریم. بریم. فعلا خدا نگهدارتون. در امان خدا. میذاشتی منم برم دیگه. ساکت شو. تو چت شدی؟ اگه اون میخواست تو رو همراش ببره خودش بهت میگفت. برنامه خریدمون رو خراب کردی. اشکال نداره دختر، ناراحت نشو باشه. دخترم، یکی از اون عکسای خوشگلتو برو برام بیار. عکس خوشگله منو میخوای چی کار ماما؟ کاری که میگم و انجام بده دختر. اول بگو برای چی میخوای؟ همینجوری چرا عکسمو بدم؟ خب پس عکست بمونه پیش خودت. ماما یه لحظه، عکسو میارم ولی اول بگو جریان چیه؟
میدونی ولش کن. اصلا چیز مهمی نیست. یکی از دوستان به هم گفت عکس تو رو ببرم اونجا و ماما یه لحظه. خدا فهمیدم. الان میرم میارم. جای روژم هم موند. خوب شد چند روز پیش یه سری عکس خوشگل گرفتم. این چطوره؟ خوبه؟ اونو ببین. اونم خوبه. کدومش رو پسندیدی؟ علی با من خیلی عجیب حرف زد، طوری که انگار از خرید کردنم خوشش نیومده. امروز برای اولین بار به جای شما به هم گفت تو، اونم با ناراحتی و عصبانیت. اینو به رامشا بگم یا نه؟ نه، اونم باز حرفای بی خود میزنه و اعصابمو داغون میکنه. تازه مگه رامشا چی کار میتونه بکنه؟ اون از اول با علی خوب نبود. ممکنه از اینم بدتر بشه. الینا، به چی فکر میکنی؟ این سرویس رو نپسندیدی؟ نه خاله، اینطور نیست. اینا همشون خیلی قشنگن. نمیدونم کدومو انتخاب کنم. اون سرویس هم لطفاً بدید. اینو ببین چقدر خوشگله. گردنبندش خیلی خوشگله. سلام به همگی. سلام پسرم. خوب شد که اومدی علی. بیا خودت برای همسر آیندت یه چیزی انتخاب کن. شما نگران نباشید. الان که من اومدم دیگه همه چی درست میشه. این که این موقع به من زنگ زده. شما حرف بزنید من الان میام. باشه. الو. چی شده؟ چرا خوشحال نیستی؟ اگه دوست داری بریم جای دیگه بگو. اخ نکن، بهت نمیاد، اون وقت دلم تو رو نمیخواد. نه مشکلی نیست، فقط یکم خستم. چیزی نشده، نگران نباش، خوبم. مطمئن باشم؟ خب یکم بخند برامون. آدم وقتی میخنده خوشگل‌تر میشه. من دوست دارم شریک زندگیم خوشگل‌ترین باشه که اونم تو هستی. तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता همه اون دخترها خوشگل‌ترن. کسی به جز منو نمیتونه انتخاب کنه. مطمئنم اینطوری میشه. همه فکر میکنن من از یه خانواده پول دارم. کسی فکر نمیکنه یه دختر خوشگل میتونه از یه خانواده فقیر باشه. درسته که خدا منو توی این خونه به دنیا آورده، ولی من سرنوشتمو با فکر خودم عوض میکنم. این عکس‌ها رو فردا به مامان میدم که ببره و به اون نشون بده. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید.
مامان اینو بگیر. زود باش. ببینم. این هم بگیر. این چیه؟ این خوبه مگه نه؟ همش نه. قشنگه. توی یکی خیلی معصوم افتادم. اونای دختر معصوم میخوان مگه نه؟ خب همه اینا رو بگیر، با خودت ببر و بهشون نشون بده. خوبه، کار درستی کردی. امروز قرار خونه آبجی فرو هم برم. اگه کار اونا درست شد پول منم خیلی زود به هم میدن. من منتظر شیرینی هستم. دخترم من تلاشمو میکنم، بقیهشو خدا میدونه. فقط عکسای ساده رو نذاشتم، با میکاپم گذاشتم، با لباسای مدرسه، با تیپ مهمونی، با ظاهری دختر خونه دار و باشه بس دیگه. من فهمیدم. باشه فهمیدم. خداحافظ. نگران نباش، مگه دخترت از بقیه کمتره؟ اینا رو ببینید، از خانواده های خیلی شریف، عکس دخترای خیلی خیلی خوب. من مطمئنم داداشتون از میین و اینا یه نفر رو بالاخره انتخاب میکنه. آفرین به شما، کارمو 2 روزه انجام دادیم. متشکرم. خواهش میکنم شما عکس‌ها رو ببینید، من برای شما توضیح... نه من الان نمیتونم انتخاب کنم. یعنی بدون رضایت اون من نمیتونم کاری کنم، چون ازدواج حرف یه عمر زندگیه. شما این عکس‌ها رو بذارین اینجا بمونه. شب وقتی شهزاده اومد من باش صحبت میکنم و عکس‌ها رو نشونش میدم. از هر کدوم که خوشش اومد با شما تماس میگیرم، بهتون اطلاع میدم. خوبه؟ آره خوبه، اینجوری خیلی هم بهتره. بفرمایید چایتون رو میل کنید. آره من خیلی کار دارم، باید برم. شما بعداً به من خبر بدید. بله باشه؟ بهتون خبر میدم. آبجی شمایی؟ مزاحم که نیستم. کار مهمی با لپتاپ نداری؟ نه آبجی، بیا بشین. نیومدم که بشینم، میخوام حرف مهمی بهت بزنم. اینو نگاه کن، برات عکس آوردم. نگاه کن ببین کدومو میپسندی. نگاه کن دیگه. آبجی شما خودتون ببینید. ها عجبا، خودم ببینم. مگه من میخوام ازدواج کنم؟ تو باید ازدواج کنی. نگاه کن این چطوره؟ خوبه. خیلی خوب. این چی؟ این چطوره؟ خوبه. یه لحظه. این چی؟ چطوره؟ اینم خوبه. خوبه. اینم خوبه، اونم خوبه. مگه میخوای با هر دوتاشون ازدواج کنی؟ آبجی من نمیتونم. خودت ببین هر کدومو پسندیدی همون خوبه. یعنی چی نمیتونی؟ تو میخوای ازدواج کنی، بعد میای میگی این دختره چی بود برام انتخاب کردی. زود باش بگیر انتخاب کن. زود باش ببینم. باش. اینو که دیدی، باش. اینم دیدی. صبر کن یه لحظه. اینم دیدی. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी. چی شد؟ از این خوشت اومد مگه نه؟ آبجی این دختره چی شده؟ این کیه؟ نمیدونم، من نمیشناسمش. تو مگه میشناسیش؟ نمیشناسم ولی میخوام بشناسمش. آبجی شما درباره این دختره صحبت کنید، من با همین ازدواج میکنم. معلومه که خیلی از این خوشت اومده. باشه من فردا باهاش صحبت میکنم. مامان این چه مصیبتیه؟
مگه برای یه تماس انقدر طولش میدن؟ آخه چرا اینقدر کم حوصله ای؟ زنگ میزنن دیگه. چت شده؟ مسئله ازدواجمه. خب معلومه که طاقت ندارم. تو که این خیالت نیست. اصلا به فکرم نیستی. نگران آیندم نیستی. بفرما زنگ زد. یه لحظه بده ببینم. بگیر همونه. خودشونه حرف بزن. ولم کن. الو. سلام، من فرو هستم. شما خانم شهنازی؟ بله من شهنازم. حالتون چطوره؟ خیلی هم خوب. من زنگ زدم بهتون بگم که بین اون عکسایی که آوردین از یکیشون خیلی خوشم اومده. انشاءالله فردا میام. پس شما بیاین اینجا که با هم بریم و در مورد این وصلت باشون صحبت کنیم. آره حتما میبینمتون. پس فردا تشریف بیارین. فردا همو ببینیم به امید خدا. به امید خدا. فردا میبینمتون. خداحافظ. خداحافظ. به سلام. چی گفت؟ چیزی نگفت. فقط گفت از یه دختر خوشش اومده. گفت فردا بیاین با هم دیگه صحبت کنی. خدایا 1000 بار شکره. مامان من که بهت گفتم اونا نمیتونن منو رد کنن. ببین اون که اسم تو رو نگفت. آها. مگه چیه که اسم منو نگفت؟ امکان نداره منو رد کنن. مگه ندیدی چه عکسای عجق فرجقی بودن؟ از همشون زیباتر منم. هنوزم باورم نمیشه. ای خدا کنه همون جور باشه که تو فکر میکنی. ها؟ خیلی خوب. اون برنجو بده به من. آفرین. وای، من تا فردا چجوری منتظر بمونم؟ با چه عذابی دیشب و صبح کردم. حالا چطوری تا فردا صبر کنم؟ چرا این همه عجله داری ها؟ فردا که رفتم معلوم میشه. ایشالا درست میشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شهناز، من و شهزاد این دختر رو انتخاب کردیم. شما با خانواده‌اش درباره ازدواج صحبت کنید. نگاه کنید. خوبه مگه نه؟ کی؟ این؟ الینا حسیب؟ آره، الینا حسیب. فقط شما هر چه زودتر با خانواده این دختر صحبت کنید که انشالله شرایط ازدواج شهزاد مهیا بشه. آخه میدونید چهره این دختر شبیه نامزد قبلی شهزاده. برای همین راضی شده که ازدواج کنه. خدا رو شکر که بالاخره تصمیم گرفته ازدواج کنه. شما که میدونین ما سختگیری نمی کنیم. چیزی نمی خوایم. نه جهیزیه می خوایم و نه توقعات بالایی داریم. باشه من تلاشمو میکنم. این یه مقدار پوله. اینو بگیرین. 200,000 تاش هم بعد از مراسم ازدواج بهتون میدم. بفرمایید. 200,000 تا؟ آره، ولی اگه فکر میکنین کافی نیست من بیشتر بهتون میدم. اشکالی نداره. نه لازم نیست. کافیه. اگه حرف دیگه ای نیست پس شما لطفاً زودتر با خانواده اون دختر صحبت کنید. در ضمن بهشون بگین که شهزاد یه بار نامزد شده، اونم 10 سال قبل. یعنی دلم نمیخواد چیزی از اونا پنهان باشه و بعد مشکلی پیش بیاد. خودتون میدونین که حرف ازدواجه. باید همه چیز شفاف بشه وگرنه ممکنه بعداً بفهمن و ناراحتی پیش بیاد. من دلم نمیخواد که اول ازدواجشون براشون مشکلی پیش بیاد. اگه با این حرف رد کردن چی؟ ها؟ رد کنم؟
خب چرا باید رد کنن؟ 10 ساله که از این موضوع گذشته. نگرانی شما برای چیه؟ حق با شماست. آره. شما حالتون خوبه؟ شهناز خانم انگار که حالتون اصلا خوب نیست. خوبی؟ آره خوبم. شما که چایتون رو بازم نخوردیم، بفرمایید. نه ممنونم. یه لحظه صبر کنید، من میگم راننده شما رو برسونه. نه من یه کار مهم دارم، باید برم. شما مطمئن؟ آره خودم میرم. باشه پس بریم به سلامت. خداحافظ. خداحافظ. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. من که همه دوستامو دعوت میکنم. خب دعوتشون کن. فرا، سارا، دیگه مونزا. تو نمیخوای دوستاتو دعوت کنی؟ مگه چند تا دوست دارم؟ فقط یکی هست، اونم که مشغول تحقیقه. بقیهشونم رفتن خارج از کشور. راستش فکر میکنم کاش مامان اجازه میداد منم درسمو بخونم. این دور زمونه SI ارزشی نداره، هیچی نیست. خواهر جون فعلا شما به فکر کارهای عروسیت باش لطفاً. بعد از ازدواج وقتی با داداش علی رفتی خارج از کشور، اون موقع هرچی دلت خواست بخون، باشه؟ پیشنهاد خوبیه. مگه من پیشنهاد بدم میدم؟ میدونی با شناختی که از علی دارم فکر کنم اجازه بده درسمو بخونم. نه؟ منم همین فکر رو میکنم. خودشم که خیلی درس خونه، مگه نه؟ ماشاءالله بگو. آره والا ماشاءالله. لیستتو بنویس. خدا خسته شدم. بیا بشین اینجا. چرا انقدر دیر کردی؟ چه خبرته؟ بگو ببینم چی شد. بذار از راه برسم، یه لیوان آب بخورم، بعد بگو چی شد. اگه آروم بمونم نفسم بالا نمیاد. به خودت بیا. اگه به خاطر یه کار کوچیک نفست بالا نمیاد، بقیه عمرتو چجوری میخوای زندگی کنی؟ راستشو بگو مامان چی شده؟ گوش کن دخترم. اون دختری که اونا انتخاب کردن، اون دختر تو نیستی. یکی دیگه است. مگه میشه؟ از من خوششون نیومده؟ من همه اون عکس‌ها رو دیدم. عکس من از همه اون دخترها خیلی خوشگل‌تر بود. فهمیدم. من از قبل میدونستم که به این کار راضی نیستی. عکس منو بهشون نشون ندادی. نمیخوای من ازدواج کنم. بس دیگه. این کارا چیه میکنی؟ ببین دخترم، صورت اون دختر شبیه نامزد قبلی شهزاده. دلیلش همینه. خدا کنه همونطور که نامزد قبلیش مرد این یکی هم بمیره. تو چرا اون دختر معصومو داری نفرین میکنی؟ همه معصومن. توی این دنیا همه خوب و معصومن به جز من. مگه نه؟ تو هم معصوم به دنیا اومده بودی، اما نمیدونم الان چت شده. از این حرفا بگذریم. ببین اونا یه مقدار پول برای پیش پرداخت به من دادن. نمیخوام چیزی رو ببینم.
برای آخرین بار میگم مامان، به خدا این آخرین باری که میگم. اگه ازدواج من و شهرزاد جور نشه، بعدن مرده منو پیدا میکنی، واقعا خودمو میکشم. ای خدا چی کار کنم؟ مگه میشه با قسمت جنگی؟ سلام آبجی. سلام برادر. خوبی؟ تو امروز زیادی خوشحال به نظر میرسیم. چرا؟ اینطوری فکر میکنی؟ باید هم اینطور باشه، آخه داری ازدواج میکنی. منم خوشحالم که تو شادی. من یه دوش میگیرم میام. شما به نوری بگید چای بیار. خودم برات درست میکنم. راستی داشتی یادم میرفت، امروز با شهناز صحبت کردم. شهناز کیه؟ اونی که عکس رو برد، شهناز. من امروز عکس الینا رو بهش نشون دادم. اونم قرار شد با خانواده دختر صحبت کنه. میدونی چیه شهزاد؟ من برات خیلی خوشحالم که بالاخره تصمیم گرفتی فراموش کنی و زندگی جدیدی برای خودت درست کنی. مهمه که به خاطر دل خودت این کارو کردی، نه به خاطر اصرار من. برات خیلی خوشحالم. آبجی، الینا رو که دیدم یاد آنی افتادم. انگار که یه ارتباطی با هم داشته باشم. نمیدونم، حسم به هم میگه یه ربطی به هم دارن. اونا که قبول میکنن مگه نه؟ معلومه که قبول میکنن. مگه کسی میتونه داداش من شهزاد آصف رو رد کنه؟ این امکان نداره، نمیشه. نگران نباش، همه چی خوب پیش میره. تو به این چیزا فکر نکن. حالا زود لباسیتو عوض کن، منم چای درست کنم. باشه. نوری، زود چای درست کن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مطمئن باشم؟ پس یکم بخند برامون. خنده آدم ها رو خوشگلتر میکنه. منم میخوام که شریک زندگیم خوشگلترین باشه، که اونم تو هستی. شخصیت دیگه علی رو دیدم. مردی که منو دوست داره و مراقبه که همسر آیندهش یه وقت ناراحت نشه، میخواد منو خوشحال ببینی. شاید من به خاطر همین افکارشه که جذبش شدم. اون فقط روی من حساسه که خب اینم عادیه. همه مردا برای همسر آیندهشون غیرتی میشن، این که بد نیست. من باید عقاید علی رو درک کنم. به جای اینکه فکرایی بد بکنم، باید بشناسمش و بهش احترام بذارم. آخه اون شوهر آیندمه. این خواستگار خیلی خوبه شهناز. تو دبی مغازه داره، درآمدش خوبه، خانواده‌ش هم خیلی خوبن. البته زیاد درس نخونده، ولی مگه چه اشکالی داره؟ تو این دور و زمونه مرد باید بتونه خوب پول در بیاره. قیافه و تحصیلات که مهم نیست. آره خوبه، درست میگی سعدیه، اما باید دربارش فکر کنم. باید نظر دخترم هم در این مورد بپرسم. سلام علیکم. علیک سلام. آره مامان، بگو میخوای چی ازم بپرسی؟ منم اینجا. بگید ببینم کدوم فروشنده خواستگار منه؟ چی شده؟
مگه مغازه‌دار نیست؟ خیلی خوبه که تو دبی مغازه داره. دخترم، من دارم حرف میزنم. لازم نیست تو چیزی بگی. من دارم حرف میزنم. راستی خاله، از دبی خواستگار اومده؟ خیلی هم خوبه. پس دخترتو بهش بده. چیه؟ نوچ نوچ. خب اگه اینقدر خواستگار خوبیه اول به فکر دختر خودت باش. چرا به فکر منی؟ خاله چیز بدی گفتم؟ چیه؟ لطفاً راحتم بذارین. و شما مامان، من نمیخوام با مغازه‌دار ازدواج کنم. مغازشم هر جا که میخواد باشه، دبی باشه یا آمریکا. خواستگار برام آورده، خواستگار از دبی برام آورده. یه جوری میگه انگار که شهرزاد از دبی اومده. این چیشه شهناز؟ زبونشو ببین. منو بگو ازش تعریف میکردم. این چه رفتار زشتیه؟ اصلا به من چه؟ خواستگار نمیخواد، خب نخواد. من میرم. بشین سعیده، لطفا یه لحظه بشین. نه دیگه میرم. ببخشید خواهر، باید برم. صبر کن سعیده. ای خدا، آخه من با این دختر چیکار باید بکنم؟ صبر کن الان نشونت میدم. ببینم لازم بود اینجوری باهاش حرف بزنی؟ الان میره همه جا جار میزنه که تو بی تربیت و زبون درازی. آخرش تو رو میندازه سر زبونا. فهمیدی؟ اون چرا باید یه همچین خواستگاری برای من بیاره؟ من بهش گفتم برات یه خواستگار پیدا کنه. من چه میدونستم تو میشینی برای خودت رویا پردازی میکنی و داستان میبافی؟ که اینطور؟ یعنی میگی واسه من فقط مغازه‌دار و کفش دوز و آدمای دوزاری و نگهبان و از این سطح پایین مونده مگه نه؟ ارزش من همینه؟ آره؟ راجبم اینطوری فکر میکنی؟ گوش کن، تو دبی مغازه داشتن خودش یه امتیازه. این خواستگارا باید ممنون خانوم باشی که اینجایی. باید بگی خدایا شکرت. اگه خانوم این خونه رو نداده بود چی کار میکرد؟ مامان بس کن. جمع به دقیقه لطف خانومو به رخ من نکش. من هیچ علاقه‌ای به این ازدواج ندارم. باید بدونی که من هر چقدر لازم باشه صبر میکنم تا اونجوری که دوست دارم ازدواج کنم. همین. به به، خب بگو نمیخوام ازدواج کنم. بیا یه لحظه اینجا بشین، میخوام یه چیزی بپرسم. بیا. راستشو بگو مامان، به چه نیتی عکسمو بهشون نشون دادی؟ منظورت از این حرفا چیه؟ منظورم اینه که حتما شما در مورد من چیز بدی گفتی یا اینکه برداشتی عکس زشتمو بهشون نشون دادی که اونا بی خیال من شدن و اون الینا با اون قیافه دهاتیشو انتخاب کردن. من چند بار بهت بگم که اون شبیه نامزد قبلیشه که تصادف کرده مرده. به خاطر همین میخواد با اون ازدواج بکنه. مشکلی نیست قیافه اون دختر شبیه نامزد قبلیش باشه یا اینکه مایره خان، ولی آخرش با من ازدواج میکنه. تو عقلتو از دست دادی، میفهمی؟ با تو حرف زدن فایده نداره. بشین خیال بافی کن. برو یه کاری کن که تا آخر عمرم تو خونه های مردم مجبور باشم زندگی کنم. نذار از خودم خونه و زندگی داشته باشم. چرا از اول به فکرم نرسید؟ شماره‌شو داری؟ شماره کی؟ شهرزادو میگم. شماره شهرزاد؟ برای چی میخوای؟ بعدن بهت میگم. اول شماره‌شو بده. من شماره‌شو ندارم. آخه واسه چی باید داشته باشم؟ واسه چی میخوای؟ خب شما که میری اونجا شماره‌شو پیدا کن. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची
पी लिया بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.